تبریک میگم روز 17 مهر، روز جهانی پست. من محمود باقری هستم. شما در مؤسسه نوین فرح بخش هستید. این مؤسسه از سال 1305 به واسطه حاج حسین نوین فرح بخش بنیاد گذاشته شد. حاج حسین وقتی شروع کرد به این کار با تمر مرخورده جمع کرد. شروع کرد تمرهای مرخورده را جمع کردن. بعد این تمرهای مرخورده را هی مرتب کنار هم میچیند. ولی کارش چیز دیگه ای بود. طراحی میکرد. فرش برای فرش و اینا طراحی فرش را انجام میداد. یا کار مینیاتور انجام میداد. در کنار این کاراش تمرم گذاشته بود. سال 1329 تصویرش هم هست. آقا بزرگ، ما بهش میگوتیم مثلا آقا بزرگ حاج حسین، ایشون اومد یک نمایشگاه تمر تو ایران گذاشت. نمایشگاه تمر که شما سال 1329 که کسایی که اومده بودن جز سران بودن، جز کسایی بودن که یه امتیازی داشتن، یه از لحاظ دنیا دیدگی بیشتری داشتن، اومدن این کار رو انجام دادن و نمایشگاه استقبال شد، در موردش مجله چاپ شد توی لاله‌زار. اون نمایشگاه برگزار شد، اونجا گفتن یه نفر اومده داره همچین کاری رو میکنه، تا امروز ما همچین چیزی رو نداشتیم. بعد خب یه ذره زمان اومد جلوتر، آقا فریدون خب رفت تحصیلات آکادمیکش رو توی آلمان انجام داد، اونجا دید دنیای تمبازا و کلکسیونرا رو، اومد ایران گفتش که خب پدر اگه اجازه بدید من میخوام کار شما رو ادامه بدم. خب پدر گفت شروع بکن. اون مغازه رو توی چهارراه استانبول با برادرشون گرفتن. سال 1340 که آقا فریدون اومد کتاب تم رو داد بیرون، همه تازه فهمیدن که چه اتفاقی افتاده. خب این یه روتین داره، به عنوان یک رفرنس برای همه کلکسیونرها ایجاد شد. اینو اینجا نگه داریم، برگردیم اصلا سر این چیزی که شما، ما اول از همه اومدیم سراغش، تمر. چی شد که تمر ایجاد شد؟ چی شد که تمر رو به عنوان یک در واقع حالا کاغذ اولیه‌ای که روش طرح اومد، احتمالاً بارکد گرفت، طرحی که معیار و مشخصه خاص خودش رو داشت، اصلا از شکل‌گیری تمر بهمون بگین تا برسیم به جایی که حاج حسین آقا علاقه‌مند میشن به جمع‌آوری تمرها. زمانی که قبل از اینکه اصلا تمر بخواد وجود داشته باشه، خب میدونید که ما ایرانی ها چاپارخانه ها داشتیم و این چاپارا در واقع انتقال نامه و پیام ها رو از شهر به شهر انتقال میدادن و این امتیاز فقط برای سران عالی رتبه مملکتی بود، آدمای عام در حد و اندازه‌شون نبود. روزی که این تمر ایجاد شد، خب تصاویر تمرای کلاسیک رو نگاه بکنید، شاید هیچ چیزی برای شما انتقال پیدا نکنه. یه تصویر خیلی مبهم از یک حالا شخصیتی یا چیزی بوده باشه. چون نمیدونستن این چی میخواد بشه در آینده. ما الان اسم تمر رو میذاریم سفیر، یه کاغذ رنگی که هر جای دنیا انتقال دهنده یک سری از اطلاعاته که بدونیم چه داره اتفاق میفته و این تبادل اطلاعات به واسطه یک کاغذ رنگی داره انجام میشه. و خب الان نسل جدید ما زیاد با تمر آشنا نیستن. یه ذره 15 سال 20 سال پیش افراد آشناتر بودن به تمر. چرا؟ چون تمر رو پاکت ها میدیدن به واسطه نام نگاری. ولی از زمانی که خب دنیای مجازی به وجود اومد و اشخاص پیغاماشون رو با این دنیای مجازی رد و بدل میکنن، یه جورایی دیگه نمیبینن اونو و با ندیدنش فکر میکنن که دیگه وجود نداره همچین چیزی، یا اگرم وجود داره هنوز پای اون نامنگاریه میبیننش، در صورتی که نه، ما تمر رو لازم داریم و اتفاقات چون تاریخ مصوره مملکت داره شو میکنه، نمایان میکنه.
برای همین مجموعه داری یا کلکسیونری به وجود اومد. کلکسیونر تمر رو به صورت سالیانه میگیره، یعنی کل وقایعی که در یک سال داره اتفاق میفته رو میاد میگیره. به صورت میانگین بخوایم بگیریم سالی مثلا 14 تا 15 تا ما تمر داریم. 10 سال از این اتفاق بیفته میشه 150 اتفاق اگر باشه. و مقایسه کردن اینها با هم، اینا رو بهش میگیم ما کلکسیونری که داره اطلاعات جمع میکنه برای اینکه فردا اگر صحبتی شد بخواد اینو بر مبنای داشته هاش صحبت بکنه. چی شد که از ابتدا تصمیم گرفتن روی تمر تصاویری رو ایجاد کنن؟ چرا همون اعداد بارکدی رو نزدن؟ نکنید روز اول که براش تصمیم گرفتن عکس سران بود. خب تصمیم گرفتن یعنی شرکت پست یا دولت اون موقع؟ دقیقاً. تمر ایران اولین بار توسط ریستر سال 1247 طراحی شد. یه شیر و خورشید بود. فقط اشتباهی که کرده بود اسم خودش رو به صورت مخفف آر اسش رو زیر تمره نوشته بود. میارن نشون ناصرالدین شاه میدن، یعنی سران و حالا وزارت خونه و اینا نشون میدن، این تمر مورد تایید قرار نمیگیره به خاطر همون آر اس. دقیقا. یه شخصی به نام آلبرت بار سال 1254 همون شیر و خورشیده ولی با ایستاده شو در نظر میگیره، طراحی میکنه برای ایران، مورد تایید قرار گرفت. اولین تمر رسمی ما سال 1254. تمر را اول که اومد به عنوان نشان بود، بعد تصاویر پادشاه های ایران بود که اولین تمری که تو ایران چیز شد به عنوان تصویر ناصرالدین شاه، اولین تصویر ناصرالدین شاه خورد. این ریتم ادامه داشت، یعنی ریتم پادشاه‌ها طبق حالا تصاویری که بعداً می‌بینید تمراش بود ادامه داشت تا رسیدیم به اواخر سلطنت احمد شاه. اومد برای تاجگذاریش ما تم خودمون چاپونه مجلسی و بعدها به وجود اومد، ولی یه چاپونه فاروس داشتیم که تمر چاپ می‌کردن که تمره چاپ تهران مال اونجاست. اومدن یه طرحی از تمام پادشاه‌ها و تمام در واقع دروازه‌های تهران، مثل دروازه قزوین، دروازه شمران، همه اینا روی تمر اومد. ولی چون اتفاق تغییر حکومت اتفاق افتاد، این تمر در واقع توی آنشخده هلند در واقع چاپ شده بود. زمانی که موقع تحویل شد رضا شاه به سلطنت رسیده بود و رضا شاه هم زیر بار نمیتونست بره که دیگه اصلا سلسله عوض شده بود. دستور داد که این تم باید از بین بره، اصلا معنا نداره دیگه، مال یه چیز دیگه بوده. این میتونست اولین تمر یادگاری باشه. رضا شاه که شروع شد دوباره با تصاویر خودش شروع شد، ولی به سال 1309 که رسید تمری چاپ شد به نام سری ترقیات. اون اولین تمر یادگاری ماست. ما دو نوع تمر پیدا کردیم، تمر یادگاری و تمر پستی. خب حالا این دوتا با هم چه فرقی میکنن؟ تمر یادگاری تمریه که خب مناسبت داره، روش مشخص میکنن این تمر برای چی هست، ولی تمر پستی برای مراسلات مصرف میشد و از لحاظ رقمی بالاتر از تمره عادی بود. چرا؟ چون رو پاکت میخواستن بچسبونن و مصرفش بکنن. الان تمری هست که در واقع دیگه کار کرد قبل و اولیه خودش رو نداشته باشه؟ خب تا سال میتونم بگم 92-93 تمر رو پاکت مصرف میشد، ولی از سال 92-93 دیگه تصمیم گرفتن که یه جورایی تمر رو حذف کنن از روی پاکت، چون هزینه کردش خیلی بیشتر از اون تمام میشد. خب الان وزن میکنن و با یه هولوگرام مانندی روی تمر روی پاکت میزنن چقدر هزینه شده، یعنی جایگزین تمر، یه جورایی جایگزین تمر شد. برای همینم هم نسل جدیدمون دیگه نمیبینه و فکر میکنن دیگه تمر وجود نداره.
اشخاص میان اینجا تمرا رو انتخاب میکنن به صورت یک سال. اینجا به صورت تکی نمایش داده شده. همه جای دنیا تمرا رو به صورت یه دونه ای جمع میکنن. ولی چون تو ایران اولین تمرایی که اومد دندونه نداشت، فرانسوی ها طراحی کرده بودن، معروف به تمرای کاردی بود. اینا چارتش به هم چسبیده شده بود. اونا میگفتن بلوک. الان شما از هر سالی با هر مناسبتی تمرای مخصوص خودشون رو دارید؟ دقیقا. هم تمرا به صورت یادگاری ها هست، هم به صورت پستی هست. اشخاصی که مراجعه میکنن اینجا، حالا بنا به مجموعه‌ای که دارن که حالا کدومش هست، میان تمراشو میگیرن یا تو آلبوم های باندی میچینن که پشت سرتون هست، یا به صورت اوراق مسلح. سلام علیکم. شما در خدمتون هستم. مرسی هستم. خوش آمدید. تمراشو؟ بعد تمرا رو میگیرن و داخل آلبوماشون میزن. بفرمید. این هست اوراق. نموراق مثلاش. فقط تمرا رو میچین، مناسبتش هم میشه بخونید یه بار؟ بله. مرسی. دوم اردیبهشت ماه سال 99 میراث جهانی قنات، دوم اردیبهشت قهرمانان وطن به مناسبت بحران کووید 19. بله. هفته اردیبهشت کلیسای تادئوس مقدس. بله. هر تمری مناسبت خودشو داره. تمرا رو میذارن سر جاشون. بری خوب. هفته اردیبهشت 99 جشن جهانی نوروز. شما هم مجموعه دار یا کلکسیونر تمر هستین؟ اصلا خدمتتون، من تقریبا از سال 50 کلکسیون تمر دارم. زمانی که تمرای تخصصی به وجود اومد، اختصاصی به وجود اومد، مجبور شدیم فقط از آقای فرابخش رو استفاده کنیم. پس تمرای اختصاصی رو در اختیار مجموعه داراش نمیذاره. در نتیجه ترجیح دادیم که برای تمرین تمرمون مراجعه کنیم میشه. درباره اوراق مصور حالا یا آقای فرابخش، شما یه توضیح به اون بدین اصلا اوراق کنار تمرها چه تعریفی پیدا میکنن؟ ما برای جمع‌آوری کردن تمر قدیم آلبومی وجود نداشت. یعنی زمانی که تم وجود داشت ولی موادی وجود نداشت که بخوان اینو نگهداری بکنن، برای همین هم از یه تیکه کاغذ پشت تمرا استفاده میکردن، میچسبوندن پشت تمرا، اونو روی مقوا فیکسش میکردن که اصطلاحا بهش میگن شارنیه. تا یه مدت زمانی از اونا بود، یعنی تمرای قاجار و رضا شاه خیلی کم پیدا میشه که اون شارنیه رو نداشته باشه. ولی از زمانی که پلاستیک به وجود اومد، اومدن آلبوم تمر رو درست کردن. آلبوم های باندی بود که تمر رو میرن. ولی خب پلاستیک میبینی تو گذر زمان از خودش چربی تولید میکنه و اون باعث از بین رفتن کار تمر شد. خودم متولد روز جهانی پستم، برای همینم کل تمرای روز جهانی های پست رو دوست دارم. چرا؟ چون هر دفعه یه شکل و فرم خاصی رو داره. ولی هیچ وقت دنبال این نبودم که بخوام یک سوژه رو دنبال بکنم. این سوژه دنبال کردن یا تماتیک داشتن، چون شما رو در واقع یک حساری برای شما به وجود میاره که فقط این وجود داره و فقط شما دنبال این میگردید. بله، تمرا تنوع مختلف رنگی و تصویری و حتی عددی وجود داره در موردش، ولی خب حیفه که آدم چیزهای دیگر داره در کنارش از دست میده. چرا؟ چون این یه دونه از تمرایی بوده که تو اون سال منتشر شده. آیا دیدن اونای دیگه برای طرف نمیتونه جذابیتی داشته باشه و یا دونسته هاش نمیتونه بهش کمکی بکنه؟ این کمک کردنه چه چیزی میتونه باشه؟ اینی که ما نسبت به چیزایی که پیرامون خودمون میبینیم یک توجه خاص ایجاد بشه، یعنی افق دیدمون یه ذره عوض بشه. شما وقایع رو خب میبینید
ولی ثبت زمانی نمیتونید بکنید در موردش، فراموش میکنید، ولی یه کلکسیونر هیچ وقت فراموش نمیکنه. آقای باقری، چی شد که شما اومدین توی این مغازه همراه با در واقع خانواده فرح بخش به این شغل آوردین؟ اولین کسی که اومد توی این مؤسسه عمو من بود، آقای عباس باقری، که الانم این کار رو انجام میدن و جزه اشخاصی هستن که خیلی علاقه مندن و این کار رو ترویجم میکنن. بعد پدر من اومد تو این سیستم. خب وقتی من به دنیا اومدم، خب دور تا دور من تم بود، میدیدم روزی که پدر من میرفت تم میگرفت میومد، همه اون تم رو تو ذهن من نقش بست. و خب برای اینکه شاید کودک بودم، به عنوان سرگرمی می اومدم تو این مغازه. این مؤسسه، این مغازه از سال 1346 تا الان هست، به عنوان سرگرمی می اومدم. ولی انقدر دور تا دورم کاغذهای رنگی یا همین طعم رو می دیدم، این تنوع منو جذب کرد و این جذب کردنه باعث شد که خب علاقه پیدا بکنم که منم به مجموعه داشته باشم. این کتاب‌ها و مجله‌هایی که پشت سرتون هست، لطفاً یه توضیح بهمون میدیم آیا اینا قرار هست تاریخچه‌ای رو به مخاطب ارائه بده یا درباره تم‌هایی هست که خودتون دارید؟ 100% برای هر کاری احتیاج هستش که یه مقدمه‌ای برای استارت یا شروعش باشه. در مورد تم کتاب وجود داره که همین مؤسسه چاپ می‌کنه، از اولین تمر ایران بر طبق تاریخ انتشار هست تا آخرین تمری که در واقع بنا به سالی که وجود داره داخل اینا هست، با مشخصه قیمتش و پاکت مهر روز که حالا توی نوع جمع‌آوری هستش، در مورد تیراژ تمر همه اینا توضیح داده شده. این تمرای اولیه هست که 10 سال اول ایرانه که تمرای شیر و خورشید بود. زمان گذشته چون تنوع تصویر یک شکل بود، ولی در واقع این یک شکل بودنه از نگاه اولیه است. هیچ کدوم اینا یک شکل نبود، دارای ستینگای مختلف بودن. خب دونستن اینا میشه این کتاب که بدونن هر تمری ستینگش و شکلش چجوری میتونه باشه. بله، این مدالایی که میبینید در مورد نمایشگاهایی که تو دنیا انجام میشه و اهدا میشه. الان همین کتاب تمر مال سال 1400ش، این مدالیه که گرفت، ورمر بزرگو گرفت، یکی از بزرگترین نشانه آسیایی. صندوقایی که تو خیابونا بود متاسفانه الان جمع کردن، ولی تو محوطه ما الان همین خیابون ولیعصر دو تا هنوز از این صندوقا هست و هر چند وقت یه بار من یه پاکتی می‌نویسم روش تم می‌چسبونم و تو این پاکت تو این صندوقا میندازم به عنوان گذشته و میارن برای من اون پاکتو. نه، این پاکتی که میبینید از منزل پست شده به سمت همین مغازه و تمر سری پل بزرگ و کوچیکم روش ارسال شد. آره، برای ما یه جذابیتی داره که این کار رو انجام بدیم هر چند وقت یه بار، چون کیف و اون نوستالژیکی که برامون داره زنده بمونه.